الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 22 خداوند متعال اینجا صفات خصوصی ازواج مطهرات رو ذکر کرده. یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، شما مثل زنان دیگر نیستید. البته حکم برای همه زنان مؤمنان است، برای اینها در خصوص هستند، در رأس هستند. الله برای اینها میفرماید و دین و شریعت را بر سر اینها تکمیل میکند، مشقت ها بر سر اینها میاد. الله میفرماید وقرن فی بیوتکن، در خانه های خودتان بشینید و لا تبرجن تبرج الجاهلیه الاولى، و شما با تبرج و با زیب و زینت از خانه هایتان بیرون نشید. اقمنا الصلاه، شما نماز را برپا دارید. واذکرن ما یتلی فی بیوتکن، تلاوت قرآن در خانه هایتان. هدایاتی برای اینها داده از خداوند متعال، و اینها زنانی بودند که اینا اکثرشون علم اختیار کردن از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. زمانی که کسی میاد از شما سوالی میپرسد، فلا تخضعن بالقول، صدا را نرم نکنید جلو اینها، نازک صدا نکنید و خانه ها را مثلا در خانه هایتان قرار بگیرید. و قرن فی بیوتکن، آرایش کرده بیرون نشوید و نماز را ترک نکنید، زکات را بدهید، اطاعت الله و رسول را بکنید. و جلوتر از این خداوند متعال مسلمین و مسلمات رو ذکر میکند. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات، صادقین و صادقات و اونایی که زکات میدن و اونایی که نیکی میکنن، چه هم از مرد باشن از زن باشن، خاشعین باشن، متصدقین باشن و اونایی که صائمین باشن، روزداران باشن، همه اینها رو خداوند متعال ذکر کرده. و اونایی که ذکر میکنن و ذکر کثیرا میکنن، اعد الله لهم مغفرة و اجرا عظیما، برای اینها اجر عظیمی است. از سیاق و سباق این آیه ها اینطوری ما متوجه میشیم که اهل بیت خاندان رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که ازواج مطهرات هستند، و در رده دوم که دختران رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هستند و فرزندانشون، بعد از اون دامادشون، اینها میشن کلا مجموعی از اهل بیت. قصه زینب بنت جحش رضی الله عنها را اینجا خداوند متعال ذکر کرده. عروسین را با زید ابن حارثه، در ابتدا عبدالله ابن جحش که زمانی که وقتی اینا تقدیم این عروسی را کردن، اینا گفتن که ما مثلا وضعیتمون مثلا از نگاه خاندانی خیلی بلند هستیم و ما صاحب نسب و حسب هستیم، چطور میتواند یک غلام آزاد شده شوهر خواهر من بشه؟ عبدالله ابن جحش این رو انکار کرد و زینب هم این رو نمیخواست که انکار بشه. فورا خداوند متعال آیه رو نازل کرد و ما کان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. زمانی که خداوند متعال میخواد یک تصمیم را بگیرد و رسول خدا میخواد تصمیم را بگیرد، شما با چی اختیار دارید که در اون صحبت میکنید؟ وقتی این را شنیدن اونا فورا راضی شدن و این عروسی شد، ولی بعضم تناسبات درست نمیشد، حالات درست نمیشد، با هم دیگه نمیخواندن، تا اینکه اینها زید رفت رضی الله عنه پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم شکایت کرد که من میخوام طلاقش بدم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این عمل را خوب ندانست و ترغیب داد و برایش گفت که این کار را نکن، ولی خداوند متعال این را قبول کرد که نه، تو این کار را بکنه محمد صلی الله علیه و سلم، و فیصله در آسمان ها شده بود. و زید به خاطر اینکه اسم اون را خدا در قرآن به اسم زید فلما قضا زید منها، اولین صحابی که اسمش در قرآن گرفته شد، این یک افتخار بود. و بعد عروسی این زینب دوباره با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم شد که اون جهالت هم از بین رفت که شما زید را به فرزندی گرفته بودید، حالا زن اون را چطور میتونید شما بگیرید که اون طلاق بکند و بعد شما؟ این رسم جهالت بود. البته این در شریعت جواز بود، خیلی چیزا بودن که خداوند متعال انا احللنا لك ازواجك اللاتی، اون خداوند متعال برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم بعضی چیزا رو حلال کرده بود که اونا برای امت نیستن، مثل 9 تا زن گرفتن، مثل این که مثلا اون مؤمناتی که خود را پیش بکنند و از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چیزی نخواهند و خود را هبه بکنند. ان وهبت نفسها للنبی ان اراد النبی ان ينكحها ان يستنكحها، اگر میخواهد که اونها رو مثلا نکاح بکند و بدون مهر، هم میتونست این چیزا رو خداوند متعال برایش حلال کرده بود. و همچنان خداوند متعال این را برایش عروس کرد و این بهترین یک عزت و شرف بودن که این از دور جهالت کدوم فتنه ها بود اون از بین رفت. مسئله ختم نبوت اینجا ذکر شده که این یک
عقیده است که رسول اکرم صلی الله علیه و خاتم النبیین است که لا نبی بعده، هم نبی است و بعد از این نبی دیگر نبی نمیاد، ولکن رسول الله و خاتم النبیین. اینجا این را باید تسلیم بکنیم. اگر این تسلیم نشود نبی تسلیم شود ولی خاتم النبیین تسلیم نشود بازم کفر است. اگر خاتم النبیین نبی نگفته شود بازم کفر است. باید هر دو قبول شود. ولکن رسول الله و خاتم النبیین. آدابی رو خداوند متعال اینجا بیان کرده. یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی. زمانی که برای زینب عروسی میگرفتن اینجا داخل شدن، خیلی اومدن و زینب رضی الله عنها رو به طرف دیوار کرده بود، اینا نشسته بودن بیرون نمیشدن. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله ناراحت شد که چرا بیرون نمیشن. اینا در دعوت همیشه سه کار خیلی لازم است. اونهایی بیان که برای دعوت خواسته شدن و زمانی که غذا خوردید فوراً پراکنده بشید و صاحب خانه را اونقدر اذیت نکنید که اون دیگه پشیمان بشود به این دعوتی خودش و به این کار خودش، تا قلب اون آزار نشود. و این یعنی قبل از غذا نباید آدم بره، غذا آماده شد بعداً برید و غذا خوردید بعداً برید بیرون و برون اونهایی که اونا دعوت شده هستند. و 5 صفت دیگر را خداوند متعال اینجا ذکر میکند برای رسول اکرم صلی الله علیه و آله. یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا. شاهد استی، مبشر استی، تو نذیر استی، و داعیا الی الله باذنه و سراجا منیرا. تو مثل آفتاب درخشان استی، تو برای امت یک هدایت استی و همچنان تو یک داعی هستی. حکم پرده رو خداوند متعال و اهتمام آن را اینجا ذکر کرده. قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن، که پرده را و حجاب را بر سر خود بندازن. بعد از این سوره سبا رو خداوند متعال اینجا ذکر میکند. قوم سبا اینجا ذکر شده. فضائل داوود علیه السلام که خیلی حسن صوت داشت و کوها و پرنده ها و همچنان وقتی زمانی که این زبور میخوان همه با این یک جا میخواندن به حکم الله. و علنا له الحدید، آهن را برایش اینقدر نرم کرده بود که با دست خود همه چیز را میخواست، زره درست میکرد، همه چیز را درست میکرد، با دست خود درست میکرد. معجزاتی را خدا برای سلیمان علیه السلام داده بود که ولی سلیمان ریح را برایش مسلط کرده بود که از مسافه 1 ماه را در 1 روز طی میکرد. جنات تابع امر اون بودن که معماری میکردن، پختن را برایشون میکردن، تخت روان داشت، هوا تابع بود، منطقه طی را برایش یاد داد، زبان مورچه ها را میفهمید. این چیزایی بودن که خداوند متعال برایش داده بود. در ساخت بیت المقدس روز سلیمان علیه السلام برای عبادتش عصا رو در دست گرفته ذکر خدا یا عبادت میکند. جنات فکر کردن که اینجا ایستاده است ولی الله قبض روحش را کرده بود، الله روحش را به ملکوت برده بود. بعد از این اینا کار میکردن بیت المقدس هم تکمیل شد. بعد از اون جنات اونجا رو مثل اون موریانه هستن میخورن، چوب را خوردن به زمین افتاد. تعجب کردن که آها ما خیلی یعنی در حماقت بودیم که نفهمیدیم. اگر ما میفهمیدیم در این عذاب مهین نبودیم که ما این کار رو کردیم که تا حالا کار میکردیم. 1 سال اینا کار کردن. بیت المقدس تکمیل شد و برای انسان ها معلوم شد که جنات علم غیب ندارن. لقد کان لسبع فی مسکنهم آیه. خدا اینجا زندگی قوم سبا را ذکر میکند که من همه چیز را برای اینها داده بودم، نعمت ها را برایشان داده بودم ولی اینا نافرمانی کردن. فاعرضوا فارسلنا علیهم سیل العرم. من تمام باغات اینا را به هم زدم. ما رفته بودیم بیمن سال 2003 ماشاءالله خیلی جاهای عجایب رو اونجا در معارب دیدیم، این صد را دیدیم، این وادی را دیدیم. و فقالوا ربنا باعد بین اسفارنا. تا شام این زمین ها باغات بودن و اینها خیلی زیبایی ها داشتن ولی اونجا چیزی دیگر نمانده بود. خمت و اثر و شیء من صدر قلیل. درختایی که خاردار بودن و صحرا بوده و سنسان دیگه هیچ چیزی اونجا وجود نداشت. و این صد را که درست کرده بودن با چه قدرتی الله همه را نیست و نابود کرد به خاطر نافرمانی های اینها. و ذکر مشرکین را خداوند متعال کرده اینجا که رسول اکرم صلی الله علیه و آله را مجنون میگفتن. الله میفرماید ما بصاحبکم من جنه ان هو الا نذیر لكم بین یدی عذاب شدید. این مجنون نیست، کسی که 40 سال در بین شما بوده. خودتون اعتراف صداقت و براءت و پاکی و امانتداری را میکنید و بعد میگویید که این مجنون است. چطور مجنون شده میتواند؟ سوره فاطر را الله اینجا ذکر میکند. الحمدلله فاطر السماوات والارض. پیدا کننده زمین و آسمان الله است. دلایل توحید و رسالت و آخرت اینجا ذکر شده چون سوره مکی است و خداوند متعال اینجا وراثت رو ذکر میکند. ثم ورثنا الكتاب الذي نصطفينا من عبادنا وهي امتك. برای این امت الذين من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه. اونایی که ظلم بر نفس خود میکنن، اعمال نیک نمیکنن، به کبائر مبتلا هستند. بعضیا مقتصد هستند که گناه ازش میشن، خطا میشن و بعضیا سابق بالخیرات که اشتباه نمیکنن. اونهایی که مقتصد سابق بالمقتصد هستند اونا به رحمت الله جل شانه به جنت
روند و ظالم به شفاعت می رود و اونا سابق بالخیرات به فضل الله جل شانه بلا حساب و کتاب می روند. بعد از این الله جل شانه بیان می کند ولو یاخذ الله الناس بما کسبوا ما ترک علی ظهرها من دابه. اگر خداوند متعال انسانو برای اون چیزایی که از دستشون اینا کسب میکنن، فساد میکنن و اشتباه میکنن، غلط میکنن، تکذیب میکنن، الله بگیرد بر روی زمین جنبنده ای را ای علی ما یدب فی الارض، بر زمین نخواهد گذاشت. ولی رحم و کرم الله زیاد است و این دنیا رو برای اون انسان هایی که الله گویان هستند بقا داده، وگرنه راز بقا این دنیا اگر در اینها نباشد هیچ فایده ای ندارد. این دنیا رو پیدا کرده به خاطر ما و ما رو پیدا کرده به خاطر خودش. پیدایش ما به خاطر عبادت و معرفت الله جل شانه است. خدا به ما نصیب کند. بعد از این سوره یاسین شروع میشه که آخر جزء 22 است. سوره یاسین خداوند متعال اینجا دلایل نبوت را با قسم بیان می کند که ای محمد صلی الله علیه وسلم من قسم می خورم انک لمن المرسلین یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. و بعد تسلی میدهد برای رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که ای محمد صلی الله علیه وسلم تو ناراحت نباش بر سر اینها که اینا ایمان نمیارن، تکذیب میکنند. انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا، در گردن اینها من این ذلت و رسوایی و بدبختی را انداختم که انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. اینا را بفهمانی نفهمانی اینا قبول کننده نیستند. و این سوره رو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بشارت داده برای خواننده‌اش که این را ما هر صبح بخوانیم. خداوند متعال مشکلات رو حل میکند و تمام خواسته های ما رو برآورده میکند. و انشاءالله که ادامه این سوره را انشاءالله در جزء 23 خواهیم خواند و خدا به ما توفیق عمل نصیب بکند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.